سلام بچه‌ها، خوبین؟ خوش اومدین به ویدیو جدید من. امروز میخوام یه ویدیو متفاوت تر بگیرم. همیشه یه جا میشینم حرف میزنم، گفتم یه کار دیگه بکنم. یکی از چیزایی که من خیلی دوست دارم گل و گیاهه و کلی هم گل و گیاه دارم. گفتم شاید بد نباشه بهتون نشون بدم و بگم مثلا من چجوری از گل و گیاه هم نگهداری میکنم و اینا. من خودم چیز دارم، یه دونه اپ دارم که این شکلیه، حالا خیلی هم اینجا دیده نمیشه. اپه بذار ببینم اسمش چی بود. اسمش هست پلنت ها، میتونم زیر لینکش کنم. حالا خوبیش اینه اینجوری میتونی پلنت های مختلف توش بزنی، گیاه های مختلف، و مثلا دقیق باید میگه کی آب بدی، یعنی میگی کجا میذاریش، نزدیک پنجره است، دوره یا اینا. بعد مثلا بهت برنامه میده دیگه، لازم نیست خودت یادت باشه که چجوری آب و اینا بدی. چون من یه مدتی گل و گیاهامو میکشتم سر اینکه زیادی آب میدادم یا کم آب میدادم. حالا خوبیش اینه که این لااقل بهم میگه که مثلا چیکار کنم. حالا این پلنت ها من اکثرا، حالا بعضیش اسمشو میدونم ولی اگه یه وقت اسمشو یادم نبود این زیر لینک میکنم که چه چیزایی دارم. اولین پلنتمو که بخوام بهتون نشون بدم، بذارین دوربینو اینوری کنم. این دوتا، این پلنتی که همین مانی تریه میکنم، پلنت معروفیه، گیاه معروفیه. این نگهداری ازش به نسبت خیلی راحته. کلا فقط باید یه جایی باشه که به نسبت نور بگیره و حالا آب دادنش و اینا هم فکر کنم مثلا هفته یه بار و ایناست. ولی میگم دیگه من اصلا خودم دیگه خیلی نمیدونم مثلا هر کدوم چقدر آب میخواد، چون که این اپه بهم میگه و خیالم راحته. اینو فکر کنم 2 ساله دارمش و کلا هم از اینایی که فعلا حالش خوبه. یه دونه دیگه از این دارم که این خیلی چیزش نیست، خیلی نمیدونم وضعش خوب نیست، حالا اونور بهتون نشون میدم. یه چیزیش که ازش خوشم نمیاد اینه که گاهی وقتا میاد یه شیره های یه چیز چسبناکی ازش میاد و همین هر چند وقت یه بار باید یه ذره تمیزش بکنی، یه دستمال خیس بزنین کلا اوکی میشه. اینم خیلی گل بامزه‌ایه، حالا بهش میگن فکر کنم بهش میگن پنکیک پلنت یا همچی چیزی، حالا یه اسمی هم داره، پیلیا یا همچی چیزی. اینم خیلی گل بامزه‌ایه. من وقتی یه ذره بود اینقدر بود داشتمش و کلا یه ذره مشکلش اینه که خیلی میخواد خم شه و اینا، بعد چیز میکنه، ولی خیلی بامزه، شبیه فایرورکسه. بعد یه سری چیزای کوچولو هم اینجوری از پایین چیزش اگه بزنه، اگه اینا رو جدا کنین تو خاک بذاری، اینا هم برای خودشون رشد میکنن. من تونستم یه بار نمیدونم قلمه زدن میشه چی میشه، اینو بذاری تو خاک میتونی ازش مثلا تکثیرش کنی. آره این دوتاست دیگه. برای این میز کارمم یه دونه اینو دارم، این اسمش جید پلنته، در واقع یه جورایی کاکتوس ماننده. بعد اینم اذیت نمیکنه، فقط آفتاب خیلی زیاد میخواد. بعدم حالا برنامه آبیشو دقیق نمیدونم، حالا اگه خواستین این زیر ویدیو هم میتونم بزنم که برنامهشون هر چند روز یه باره، ولی کلا اذیت نیست. اینم یه بیبی بود، یعنی انقدر بود که من داشتمش، بعد بزرگ شده الان بر خودش یه نیمچه درختی شده. این یکی هم اسمش چی بود؟ فکر میکنم ریک رک کاکتوسه، یه نوع کاکتوسه. این خیلی گیاه بامزه‌ایه. چیز میشه اینجوری، اولا برگاش مثل یه حالت سیخ در میاد، بعد این حالت زیگزاگیش ایجاد میشه. به نسبت من حالا این گوشه پنجره که گوشم یه ذره زیادی آفتاب میگیره، ولی کلا اوکی، یعنی یه ذره مثلا برگاشو به سمت تو میدم که یه ذره آفتاب زیادی نگیره. بامزگیش اینه که یه بار تو سال یهو برای خودش یه گل خیلی بامزه، گلی شبیه نیلوفر ماننده تقریبا، یهو چند تا شروع میکنه دادن. خیلی این چیزش بامزه است. این کلا گیاهی که دوستش دارم. حالا بذارین برم این ور. یه گیاه دیگه که تو همین اتاق خوابم دارم، این گل است، اسمش زیزی پلنته. این کلا نور زیاد نمیخواد، برای همین اصلا این گوشه گذاشتمش. یه ذره نور زیاد اذیتش میکنه.
کلن هم خیلی دیر به دیر آب میخواد بهش بدی و دیگه خوبیش اینه که میگن هوا رو یه ذره تصفیه میکنه، درنش گذاشتنش تو اتاق خواب خیلی خوبه. میگم کلن هم جز گیاهای آسونه، یعنی راحت میشه نگهداری کرد ازش. برم گلای این ورم رو بهتون نشون بدم. این اپم هم همرام دارم که یه وقت اسمشون رو یادم رفت بهتون چیز کنم بگم. بذارین اول از این گله که این بره تکه بهتون نشون بدم. بذارین دوربین رو بدم پایین. این که چیز از این Birds of Paradise اسمش، حالا به فارسی من نمیدونم ولی حالا میگم همه اسم انگلیسیشون رو لینک میکنم. این اصلا کلا گیاه، خب همونجور که از اسمش هم بدونید گیاه مناطق گرمسیریه ولی خیلی گیاه خوشگل و ایناییه، خیلی هم میتونه بزرگ شه مثل درخت ایناشه. من اینو وقتی که بگم مثلا اینقدر بود داشتمش، اینم بود، بعد اینو جدیدن خریدم بهش اضافه کردم که البته یه ذره اون گیاه رو که خریده بودم تو زمستون خریده بودم تا از همونجا که خریدم بیارم خونه سرما خورد، این دوتاش برگاشون خراب شد ولی خوشبختانه یه برگ جدید داده درنشه، یعنی که حالش خوبه. خواستم یه ذره اینجا رو پر کنم. این دوتا همینایی که اینجوری بچه بودن من داشتمشون، اینا الان اینقدر برای خودشون چیز کردن. یکم مشکلاشون اینه یه ذره زیادی واز میشن. بعد حالا مثلا اینجا بغل تلویزیون گذاشته بودم، یه ذره می اومدن جلو تلویزیون، می‌خواستیم تلویزیون ببینیم، از اینا از آمازون گرفتم یه سری میلایی می‌کنی تو خاک، بعد اینا رو می‌تونی مثلا اینجوری بکنیش تو که اینجوری بسته تر واز شه. اینو برای اون یارو زیزی پلنت هم گذاشته بودم، خیلی ولی گل گیاه خوشگله، دوست دارم این قشنگ مثل یه درخت خیلی بزرگ شه. این دیگه اینه. حالا اون یکی چیزم اون یکی مانی تریمو که بهتون گفته بودم اینجاست. حالا که بخوام اینا رو بزنم کنار نشونتون میبینی این چقدر کمتر از بغل برگای اینا خیلی معلومه سالی کمتر از اون یکی برگ داره. نمیدونم ایراشه، اتفاقا بغل همونم گذاشته بودمش ولی یه ذره مشکل داره. حالا این سه تا کلن توی اینا کادو بوده و اینا از اینا که سلف واترینگن، یعنی تو میتونی اینجا آب بریزی و خوبیش اینه دیگه تو آبو میریزی بعد مثلا یه ماه دو ماه یه بار مثلا فقط باید نگاه کنی ببینی آبش رو چیز داشته باشه دیگه، هیچی دیگه، فقط با توجه به مقدار چیز سان یعنی خورشیدی که بخواد دیگه مشکلی نداره و میتونه چیز کنی. ولی میگم ولی اینو یه ذره باید پیدا کنم اینم چرا فکر کنم این یه ذره یه ایرادی توی آب کشیدن از توی چیزش داره، گلدونش داره، چون گاهی وقتا میبینم آبش پره ولی خاکش خیلی خشک به نظر میاد. این اینجوریه ولی این دوتای دیگه اصلا اذیت نکردن، اینا کلی هم کوچیک بودن. حالا اگه عکسشو پیدا کردم براتون میذارم. این مثلا یه 2 تا برگ داشت خیلی هم خوشگله. فکر کنم از خانواده کاکتوسه با وجودی که اینجوری مثل برگ از ایناست که برگاش همینجوری میریزه و اینجوری مثل آویزون میشه، از این گیاهای خزنده است. این یکی هم یه چیز شبیه نخل ماننده، یه چیز پام نمیدونم چی بهش میگن. اینم اولش که اتفاقا اومده بود از همه اینا حالش بدتر بود ولی خیلی چیزش خوب شده و اینا کلی پر و اینا شده، کلی دوستش دارم. این یکی که از این بهش میگم فکر کنم سوئیس چیز پلنت مانسترا. این چیزه اینم بچه بود من داشتمش، یعنی قشنگ یه ذره بود. بعد حالا کلی چه میدونم برگاشو گرفتم بعد دوباره کاشتم و مثلا از بغلش یه دونه گلدون برای دوستم هم درست کردم و اینا. کلن خیلی گیاه سختگیری نیست ولی گاهی وقتا من یادم یه جایی گذاشته بودم که زیادی آفتاب روش بود، یه ذره سوزوندش، همین یه ذره بعضی برگاش همجوری زردیناست ولی کلا اینقدر گیاه سختگیری نیست خیلی. بعدم وقتی که گرفتم این برگاش هنوز سوراخ نمیده. این مدلش اینجوریه که اگه بچه باشه، اگه گیاه جوونی باشه تا یه مدت مثلا برگاش همونجور برگ عادیه، یعنی مثلا اگه اینو نگاه کنید اینم بدون سوراخ در نظر بگیم مثلا اون شکلیه. بعد به مرور که مثلا اینجوری سنش میره بالا بعد گیاها
با سوراخ چیز میشن، یعنی اینجوری نیست که بعدن سوراخ شود که در میاد یا برگش که باز میشه سوراخ داره و اینا. یادم اولین باری که برگش با سوراخ در اومد خیلی ذوق داشتم که دیدمش. آره کلا ولی خیلی دوستش دارم. اینم برای خودش یه درخت خیلی بزرگی میشه اگه که بهش برسین. این بذار این گوشه رو نشونتون بدم تا اونور نرفتم. این دوتا هم که کاکتوسن. این یکی یادم یه بچه بود، یعنی قشنگ اینقدی بود گرفته بودمش و اینا، الان کلی قدش بزرگ شده. من اینجای چیزم پنجرم خیلی مثل صحرا میمونه، کلا دمام خیلی میره بالا توش و کلا هیچی جز کاکتوس اینجا دووم نمیاره. تا حالا چند تا گیاه هم مجبور شدم جابجا کنم که اینجا چیز نشه. این یکی اسمش کادلی کاکتوسه. بعد چیزا این خیلی تیغ چیز نداره، از این تیغا نداره، یعنی از ایناست که نرمه، یعنی اذیت نمیکنه آدم. بعد دیگه این از خانواده چیز فیکساست. فیکسا مثلا فیدل لیف تری و اینا هم از چیزشن. اینم گیاه چیزی نیست، به نسبت اذیت نمیکنه و مثلا آب دادن و ایناش هم معمولا راحته. بعد این اسمش فکر کنم آتریه. اینم برای خودش درخته در واقع. کلا یه رابطه hate love relationship باش دارم. نمیدونم این برگاش مثلا یه جور خشکین بر خودش چیز میکنه اینا، ولی هنوز دلم نیومد بندازمش. یعنی میدونین ورژنایشو دیدم که قشنگ برای خودش درخت میشه، بعد حالا امید دارم که بتونم به اونجا برسونمش، ولی خیلی دوستش ندارم. اینم این از این بهش میگن string of heart، از ایناست که رشته چیز میکنه، برگاش شبیه قلبه. از این دوتا دارم اتفاقا. این اصلیشه که کلی هم اینجوری برگاش همجوری آویزون میشه. اینم گیاه اصلا سختگیری نیست و هرچی هم که بزرگتر میشه اینجوری میاد اینا ریشه مانندن که تو هوا قرار میگیرن، رطوبت و این چیزهای هوا رو میگیرن. و حالا این کوچیکه که اینجا گذاشتم و در واقع از شاخه های اون تو آب گذاشتم، ریشه زده براش چیز کردم، یعنی خودم بزرگش کردم اونو. حالا این میشه string of heart. این یکی بهش میگن string of pearl که یعنی مثلا ساعت مروارید. اینم خیلی بامزه است. اینجوری اگه بخوام برم بالا نشونش بدم، کلی اینجوری رشته. اینم بچه بوده مثلا تا اینجا بوده و همینجوری به این رشته شد. اگه نگاه کنید حتی اینجوری تا پایینم رفته. بزنیم بیارمش بیرون. این تقریبا تا پایین این یارو کتابخونه اومده. بریم طبقه بعدی. این اسمش پندا پلنته. اینم یه نوع کاکتوس ماننده. اینم بچه بود. یکی از اینا رو در نظر بگیرین، این قدی بود. برای خودش چیز شده. این فقط یه ذره مشکلش اینجوری از ریشه اینجوری آویزون میشه. یعنی الان یه ذره معمولا وقتی آب میدم اینجوری خاکش توش حرکت میکنه و باید احتیاط کنم. ولی کلا گیاه با مزه ایه. اینجوری سر این چیزاش خیلی فلافی و با مزه است. این یکی این فکر کنم اونی که موقعی که خریدم، حالا اینا گیاها یه سری اسمای چی میگن علمی دارن، یه سری اسما هم هست که همینجوری بهش معروفن. به این میگفتن فکر کنم پرنس آف اورنج یا شاهزاده پرتغال. دلیلش هم اینه که برگاش اولش که در میان خیلی نارنجی و چیزن، به حسب نوع آفتابی که بگیرن، بعد به مرور سبز میشن. مثلا میبینی اینا که مثلا بچه ترن اینجوری چیزن، حالا تازه اینا اون رنگ نارنجیشون رو نگرفتن. حالا مدل آفتابی که اخیراً خورده خوب نبوده نگرفتن، ولی مثلا نارنجی هم بعد همینجوری که میگذره اینجوری سبز میشن و اینا خیلی بامزه است. این هم یه نوعی اسمش چی بود؟ الان اسمش یادم دانکیز تیل فکر کنم بهش میگه، دم خر. و اینم یه نوع کاکتوسه. اینم یه بچه بود، مثلا یه دونه از اینا رو یه ذره داشت و اینا و الان کلی بزرگ شده. من هر دفعه اینجوری اینجا پیچش میزنم و الان نگاه کنید یکی از این شاخه‌هاش اگه بخوام بهتون نشون بدم تا اینجا اومده. خیلی چیزه، خیلی
خیلی سخت نیست نگهداری ازش، ولی مثلا یه تکونش بدی کلی از این چیزاش میریزه و اینا، و حالا با هر کدوم اونا مثلا میشه دوباره کاشتشون و ریشه میزنن و چیز جایزا. ولی یه ذره مشکلم الان باهاش اینه، میخوام گلدونش رو بزرگ کنم که یه ذره بدبخت جا داشته باشه، ولی مشکلم باهاش اینه که چیزه دست بهش بزنم یهو دیدی 90% این چیزاش ریخته، چه همجوری فعلا همجوری میپیچونم بالا و فعلا کاریش ندارم چون نمیدونم چه کار کنم. این دوتا هم گیاهای خیلی آسونی هستن اتفاقا برای کسی که تازه کاره و خیلی نمیدونه با گیاها چی کار کنه. این دوتا بهشون پیشنهاد میدم. فکر کنم بهش میگه رابر پلانت. بعد دو نوع، این ورژن مثلا حالت سبز مانندشه، ببین برگاش ساده است، این مثلا چیز برگاش اینجوری مثل دو رنگه و اینا هم خیلی بامزن، همجوری چیز میشن و تا یه جایی بلند میشن، بعد که جا نداشته باشن همجوری برای خودشون پیچ و خم میگیرن و این اطراف میبینین همجوری برای خودشون آویزون میشن. اینا هم خیلی راحته با قلمه زدن و اینجوری میشه شاخش هر جا کات کنی هم از اونجا شروع میکنه برگ دادن رو جایی که کات کردی، همون چیزش رو شاخش رو میتونی بذاری تو آب، بعد دوباره بکارین و اینا مثلا چیز کنی. بعدش دیگه این گیاه یکی از گیاهای فیوریت من یاد این یارو بادکنک ها که شبیه سگا براش میپیچوننشون و اینا، من همیشه یاد اون میندازه. فکر کنم اسمش رایس کاکتوسه. بعد اینم اصلا سختگیری یادم انقدر بود وقتی گرفته بودمش، قشنگ بچه بود و کلی بر خودش بزرگ شده و اینا. اینم تا حالا فکر کنم 2 بار گلدونش رو عوض کردم و اینا کلی بزرگ شده. این یکی هم که بهش گیر کرده، این یکی که این پشت میبینین این هم از این گیاه هاست که فکر کنم خیلی زیادن، حالا ورژن سبزش هم دارم. از این گیاه هایی که همینجوری هی آویزون میشه، هی بلند میشه و اینا تا ابد. بعد این فکر کنم بهش میگن پوثس. بعد اینم گیاه سخیری یعنی میشه راحت چیزش کرد، کلا آفتابش خوب باشه و اینا، آب درست بدی دووم میاره، گیاه سختگیری نیست. این یکی هم که همونجوری که گفتم ورژن سبزشه. اینو تا حالا یه 2-3 مدلشو داشتم. اینا خیلی راحته برای اینکه مثلا یه چند شاخه ازش بگیری بذارین تو آب، یه ذره که ریشه زد بذارین تو خاک، دوباره یه گلدون دیگه براتون چیز میشه. خیلی چیز کار راحتیه که مثلا اینجوری چند تاش کنین بعد کادو بدین به این و اون کسایی که گیاه دوست دارن. بذارین این یکی رو از پشت این درارم. این یکی هم اسمشو الان یادم نمیاد چی بود، بذارین اسمشو یه دقیقه نگاه کنم. اسمش Elephant Ear Bambino Arrow. بعد اینم خیلی بامزه است، من خیلی از برگاش خوشم میاد. اینو اول برای چیز میز کارم گرفته بودم، اونجا یه ذره آفتاب براش زیاد بود. دلیلی هم که اینجوری زیر این یکی گذاشتم اینه که آفتاب دوست داره ولی نه خیلی. بعد اینم زود چیز میده، برگ میده و اینا. الان یه چیز کوچولو این بغلش زده، فکر کنم اگه بخوام میتونم جدا کنم برم توی یه گلدون دیگه بکارم که چیز شه و اینا، ولی خیلی قیافش رو دوست دارم. این حالا ورژن بمبینو یعنی ورژن بچه‌شه، یه ورژن داره این برگاشون خیلی بزرگتر میشه و اینا، من اونم خیلی دوست دارم. آخرین گلم من فکر کنم اینه. اینم خیلی گل چیزیه، راحتیه، مثلا چیز هم میشه کلی بزرگ میشه و مثل حالت درخت مانند میشه. بعد این فقط آفتاب نباید زیاد بگیره، اینو یعنی یا همون جایی که اون یکی زیزی پلنت همون گوشه و اتاق خواب گذاشتم باید میذاشتم، یا الان مثلا برای اینکه زیاد آفتاب نگیره اون ته چپوندمش. این برای خودش خیلی راحت بزرگ میشه و خیلی هم یعنی از این گیاهای آسونه برای تازه کارا خیلی توصیه میشه. آره دیگه بذارین حالا همین کلش هم بهتون نشون بدم. آره دیگه اینا گلام بود. بعد دیگه چیز آره فکر کنم چند تا، فکر کنم نزدیک 20 خورده
چیز دارم، گل دارم. بعد میگم این اپ رو واقعا توصیه میدم. البته چیز داره، چیز ماهان سالانه باید بدی، کنم $30 چقدر اونو باید بدی، ولی خوبیش اینه که میتونی مثلا اکانت درست کردین، گلاتون رو بهش اضافه کردین، میتونین مثلا اگه تو خونه یکی دیگه هم دارین، یعنی یه آدم دیگه هم هست، وقتی که مثلا خودتون نیستین بخواین آب بده و اینا، میتونین مثلا یا به کسی که مثلا از خونتون میرین میخواد بیاد به گلاتون آب بده چیز کنین، میتونین بهش اد کنین، بعد اون میتونه این تو ببینه که کی رو چه کی آب بده و اینا. از این نظر خیلی خوبه. کلا ازش راضیم. خیلی، یعنی من گل خیلی کلا گل و گیاه دوست داشتم، ولی یه مدت بود میکشم و اینا. بعد از وقتی که این اپ استفاده میکنم، نزدیک 4-5 سال هست که استفاده میکنم، گلام خیلی مثلا چیز کردن و اینا. مگه اینکه مثلا یه چیزی بشه، یه اتفاقی بیفته، یا مثلا جای آفتاب خیلی درست نذارم که گیاه هم چیزیشه. معمولا یکی از بالاترین چیزایی که عاملایی که باعث میشه گیاها بمیرن یا کم آب دادن یا زیاد آب دادنه، و این کمک میکنه آدم چیز نکنه. آره دیگه همین گلام بود. حالا نمیدونم این ویدیو رو دوست داشتین، این فرمت متفاوت از همیشه رو اگه که داشتین بهم بگین، بازم از این ویدیوها براتون بگیرم. مرسی که ویدیوامو میبینین. تا دفعه دیگه میبینمتون. خداحافظ.